بعضی از عزیزان مومن خب این روزها بعضا میان پیش ما و اظهار نگرانی میکنن که آقا بله چادر از سر زن چادری و محجبه کشیدند، یا بعضا خب به یک روحانی جسارت میکنن عمامش رو میندازن. رفقا جنگه. من میگم اینها نتیجه نمیده چون ضریب خیلی بی‌نهایتش رو انجام دادن، نتیجه نگرفت. این چادر خواهر محجبه ما خاکی شد کجا؟ وقتی که در کوچه بنی هاشم چادر فاطمه خاکی شد کجا؟ اگر از خاکی شدن چادر زهرا نتیجه گرفتید، از اینم نتیجه میگیرید. اگر نگرفتید نمیگیرید. عمامه انداختن نتیجه نمیده برا شما. اگر عمامه‌ای که اون روز از سر علی انداختید و به گردنش بستید نتیجه داد، این هم نتیجه میده. اون روز در اتوبان کرج عبای یک روحانی رو کشیدن، پاره کردن. میگم اگر پیراهنی که از حسین در گودی قتلگاه غارت کردید کندید، عریان بدن، نتیجه داد، اینا هم نتیجه میدن. نتیجه نداد، عکس شد قضیه. اون حسین تنهای عریان مسلوب العمامه بر ردایی که عمامش غارت شد، ردایش غارت شد، از اون گودی قتلگاه بیرون آمد و دنیا رو فرا گرفته. امروز بزرگترین تجمع دینی عالم سکش به نام حسین است. حسین حسینم کجایی منم مادرت، بمیرم چه کردن با این حنجرت، رو در سرت رو کجا میبرد، بمیرم کو انگشت و انگشترت. ما نگران نیستیم، ما وعده پیروزی گرفتیم از خدا، از رسول خدا. این وعده خداست، ان الارض یرثها عبادی الصالحون. ما صالحون عالم هستیم اگر پای ابا صالح باشیم.